سلام بر مخابرات العزيز. ما تسئين اللي سلام دایزم. سلام علیکم. قرار بیتن رو. نه چند روز قرار بی قشنگ باش. کل قشنگ میشه. مخاطبین عزیز سلام دوستان. مدام. خیلی خوش اومدید. سلام صبح بخیر. حالت خوبه؟ سلامتی؟ دارا خوبی؟ سلامتی. سلامتی؟ دارا خوبی؟ یالا سلامتی. سلام دایزم. سلام علیکم. خوبی؟ سلام خوبی؟ حالت خوبه؟ سلامتی زدت سوری؟ یالا دوش خوبی؟ چه خبر؟ نه خیلی برای دیرو بود. زدم دیرو من والا. من مدای خو مصرف اگه چی دوی یا دای؟ دای سیسه؟ مانی بره؟ ما نه میتونم بیام. مشکل است؟ مشکلی چی نه؟ اون کار داره میرو. زدی؟ جاوچی هست ارسی؟ نه مشکلی نیست. نه. یه سلام که مخاطب عزیز سلام دوستان. امیدوارم که حالتون خوب باشه هر کجا دنیا که هستین. یه برنامه مسافرت میخوایم بریم که خیلی وقت پیش قول داده بودیم و الان نمیگم کجا میخوایم بریم، حالا به ویدیو رو همراهی بکنید. یعنی راستش خودم دقیقا نمیدونم چون دو سه جا قرار بود بریم کنسل شد. الان میزنیم به جاده، هر جا رفتیم خلاصه شما هم با ما باشین. همین اول به ویدیو هم لایک بکنید و نظرات زیباتون رو برامون کامنت کنید. با ما باشید ببینیم کجا میریم. مرسی. خب وسیله ببین تا بتونیم ماشی رو تا من روزانه یا وزوری بریم یا میبریمش. نه زوری نیست دای از عادی ایران نه خونه این شما تا مزبورش ما دستش مزبورش نکنه یه چند روز قبل مودا ماشي زاد داره زاش هب بیشتر ها باشه ها ویزا دا گاز این نو بوری سنا اینه دا این گاز پیشی که بیا. پیشنیک خوی میگونه خراب خیلی بوسیم داشته اون بهتره همه تی نه چه دمونه مو فی درس اجا رخت خانه بنام نه ها نه مدل جانه کجا نار اجا تا رخت خانه بنام ماشی رخت بخونه خب من شما خاطر بیا نه بنامش دا اینو بسید ازم نبود زن یه بیشتره اسمو چه کنه اوردی ايه دير دمش چند تا پتو اردینه؟ زیر انداز کن؟ نه زده ماشی آنه بیا بسیم ماشی کس بسی بکت توری بینه اینه بتیم برو اونو بزن اصلا محمود با هم یه چوکشمون فیلر صد نه؟ نه قرار نیست اینطور بود هذا اوضاع شي بتجاز یه تا خونه یه خوش خالیه محمود ها؟ همه اکنام فیلر صد؟ هر کاری کنیم بکنیم نیشم تو کار کنیم یه چند گاز داره؟ خالیه خواهی چی؟ يا خدا آخر شي هذا كل کوی تنی بسیم مرا شرم ارزانی شو اوضاع نه داره خورده. و استخار سی تنونه بازم چاپ کنیم رو ساک رو پا بزن او دار رو فکر کنیم روزا به نظام بد میشونه خب کوچیک میده بده ماشی دارم بودم کجا الان خیلی بازه
دایر ذات محکم بزنش او رو ضربه خه یه محکم تر نه او آفرین خب دایر ذات چه واقعا مشکلت نیه مشکل تو قرار بیتن رو نه هیچ رو قرار بی قشنگ باید نه خب دوران خود نور درد کنه باید برام نظر چش نشانه در ایلتان سما خیلی با مشتوی دور درست یه خورده خب ما ایسته چینی بخواه بریم یا بریم ایسته؟ نه خیلی تریسته چوش نیتر؟ خب پا بره نه یبره آقا هرچی خوابه ما 2 نفر ده زا دوریم 2 تا زا هسته ایت تپیم سرای تا داره برای سفر تو خوش بود خب از وقت کار نوریم په حالا چه سلامت یا علی سلامت شالا چه خوش بگذاری دا گوشته بردی؟ تا همه سرطه کنام ای رو بینو خب دست به دونو بوسیم من کار نمی او داره چی باسی کنی؟ پاور اوردیم بیارم تو اما بسلامه سفر تو بی خطر بود دست در نکنه ممنون دار زاب خواهد دوزن خواهد باید بود دست دهنک سلامت باید خواهد دا ای کمربند بی زحمت بوند بیار شده باش لش کن نه خب رسمش بشش مکن ای ساره تو بسی خیلی خدای ساره تو درا راحت بخور من هوا باش کن آتار تو درا کلیم خب حضرت با اجازتون خداحافظ مخاطبین عزیز لطفاً ویدیو رو همراهی کنین من نمیخوام بریم کور واقعا حالا مقصد مشخص نیست ولی ان شاء الله یه جای خوبی بریم تو آقا خداحافظ خداحافظ سلام دونین نمیخوام بریم کور نونین نه. اصلا خوبیش همیشه نونسه بریم بریم کور اول خدا فقط نیم. ما از تردی ما هم هر جای ماشین ریم از ماشی خوابیدیم بریمش بالاخره به داری طبیعت کوسر اختار دای قشنگ زاش دلشینه صبحونه خریدینش ها صبحونه خرید بسیار عالی نگون رسیده گلچن بله این پوچره یه نگون یه دبره نرسیده کنیلی ما دای آقا ایره 2 تا راه داره ایتریم الان برن داخل تنیل برن برن و راه قدیمی برن بالا هر راش کجاش برن؟ بالتنيل هم مرن وهو اختیار بيعد شخام التنيل دوال خام تنیل برن باش عتره فرقی نمیکنه یه چشم انداز شیرین بریم بالا این منظره نه زیر پا تو ببینین قشنگ خب ما جسر سر بالا داره ببین یه راه قدیمی یه دای تنیل خب تنيل یه ما بردم اون بیمارستون امین خونی منش هم بیت زده خاچی یه خاچوبی یه خاچی بی اتا کنیک چیز زود نداشت همه یه ردیم از دوره ها بوری چرا یه چیگه همه گی مسر زیری چرا سایباتی سایبات بلند یا بی چسون ماشی هم یا مینبوس بی یه پارش مینبوس داشتینی برام نیسان ساعت چیره ده سایگاه راستی و بی ایکی دایی کن سیختونه بجبی
من خیلی سخت بیسو ها بلند انگار بریم کوی خوش بیارز تا برفتن چه تا چه بس اثباتم الی اوریش یه چشم اندازی رو نشون مخاطب الان ایدام داریم. الی اوریش ایریوسی ایرو. زهرا داشتم دور بینه تا چشم اندازی نشون مخاطب الان. کویل زیبای زاگرسن. به به. بریم حضرات. دای اینه بایم من گفت سیگ شوکنی بلین بایم داری ننده و جشته دو شوکسین بود. اینه نه هم و ورجشته ایم چشم. جشته بیون سه شو. ها ورجشته ایم نمیریه بررسی کنیم ایران قربونت. اوست دونی اینه ستو بیدن. اینه مردم ایسی بینی سینی سونه لجنی سونه سی سونه. اوست اینه نه ایسیندن ترچشونه. ایسیندن ایارسیندن شوگن سیله. سیله چردن که هر چه بگی ارسین مشو ارسین چاجی خونیدن مشو. بایم که اجرافتن تندروش و جون تندروش اجرافتن مزه شو چردن شیرین شو چردن داخل جندم ای خردن. همه چی شو بیاد. حالا واسه دیندار چون بتونیم توضیحی دربارشو. ماشین تا بریم. دست در نکن. حضرات گیم جهمنه و کوسانتیره. ایشالله. هر تو چه خدا من راست جامعه. اصلا نگران نبود. بالاخره یه جای سری داری. یا خدا هر جای تگی. ایست زرج قشنگم داره. ورجشته ایم. اوه خدا گیری. حالا خوش و بسیم. حضرات رسیم و بروجن. بروجن دای؟ قابل توجه بیننده لذیذ الان فاصله بروجن تا لردگون یه 100 کیلومتره. 100 تا فعلا اومه. ما خسته این واسم استراحتی کنین غذای مزای گوشت تو نه نگوستم. بریم مسیر بود طولانیه. اصفهان هوا نبینی دایی؟ فینه که اوره کلان آلوده ایه؟ آلوده چونه؟ قرادی کارخونه المارشیال فلان الان قدر هوای دوران دونی؟ طبعا جلوتر بهتر مشخصی بخو دایی کمر بیتراشتن شیستن ها؟ بله دایی هوا نسه که فیلم رو دارگشن بجه؟ ای هوایتن آلوده مالی بخاری کارخونه جن کارخونه چه دیکنه مردونی اولی ابتدای اصفهان دایی خدمت درس کنم حالا طبعا جلوتر بچه گوست رو نهار خیلی اصفهان بود یا خیلی بریم جلوتر بچه کن؟ هر دو خود کنیم هر دو میگم؟ خب تا بریم جلوی برنامه ریزی کنیم
مخاطبین عزیز، رسیدیم شهر قم. الان ساعت 7:30 شبه. یکی از مخاطبین کانال تماس گرفتن قرار بریم خدمتشون. من برای مقدار سوغاتی و شیرینی اینا بخرم. الان میام که بریم خونه این مخاطب عزیزمون، ببینیم اونجا میشه فیلم گرفت یا نه و ادامه داستان. دایی بشین تا بیام. دست در نکنه ممنون. باش باشه ایوانه بجزم. باش میبریم. خب خسته و بیدین؟ نه آفرین. ساعت 8 الان مسیریم. 8 صبح. یه استراحت کردیم. بزنیم مثلا نقشه. دست دوستمون درد نکنه. ایما امشب مهمون دوستمون بودیم دیگه، شون خوردیم. الان با دوستمون اومدیم توی حرم مقصود. دستم خیلی درد نکنه، خیلی هم پذیرایش خوبی. واقعا دست درد نکنه ازم.
میشه. دیروز ساعت 9 صبح تا الان ساعت 10:30 بودیم. شبم بم یکی از دوستان بود، یکم به خاطر اینکه اومده بود تو منطقه دورا، ولی خب یه خود راحت نبودن با دوربین که باشون فیلم نگرفتیم. الان یه 280 کیلومتر دیگه میخوام تا مقصدی که میخوام بریم گیلان، شمال کشور، جای بسیار سرسبز و دیدنی. یه صبحونه مختصر اینجا میخوام بخوریم و در ادامه با اون باشید که بریم شمال کشور، استان گیلان، جای بسیار سرسبز و دیدنی است. اونجا با هم باشید. حضرات ایره جنگل زیبای شمال تازه داره شروع بوده. خب ببینین ایره تازه داره شروع بود، ولی جایی که خیم برسیم و خیلی هم جنگل زیبا و با صفایه. یه 2 ساعت دیگه مسیر داریم که برسیم تا اونجا. 2 ساعت؟ بله 2 ساعت تحمل کنیم رسیم. اون صورت بگی زنجل ایقوی سنقواهیه سته و خرسی بلنجی برجی همه چی مشونه. دوستان 40 دقیقه رسیم به مقصد. فوق‌العاده باحالی داره. خب مزارع توی این نبیه قشنگ
جنبال محمود خان سلام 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 خیلی خوش اومدید سلامتی خیلی خوش اومدید سلام سلام داده رو خوب خیلی خوش اومدید بفرمون چه فرمانده خوش موقع آمدید ما رو قشنگی شروع شده ما درمان بسید نباشید قربونتون برم خیلی ممنون سلام برسید خدا نگهدار خدا حافظ خبر خوبی؟ بارون میاد اگه هوا سرد این همیشه وقت میتونه بارونه فقط هستم زمین هم فرقش داره بله خدا خیلی ما اون جرمایه ببینیم اینجا بارون هست الو من تو بارون وایسی نمیان داخل نه بریم یه تا این پایین یه رودخونه داریم این تا پا رودخونه ما بیان که خیلی هم خیس نشیم فقط آره ماشین تو همینجا فقط اینجا لیزه حواستون باید جان همین بالا که وایسیم پیدا ماشین داخل شو بریم؟ راحت نشدید آقا قبل اینکه بریم بالا ببین منظره مطابقت اینجا خود نشون مخاطبا بدیم خیلی بهشون قول دادیم باشه امروز که راه افتادیم آره بهتون می‌خوام یه جای سرسبز شمال ایرانو تو مسیر فیلم گرفتیم تو مسیر هم یه خورده گرفتیم ولی تو ماشین بود داره خیلی فوق‌العاده بود نه تو یه نوشیگان سید خرسنج خرسنج ولی خب مثلا پادوالت بیا تا می کوچیل شمال یه خورده نشون مخاطبت بام میخوای رو بندی من نه خیلی شما حواست به ما در باشه من گوشیامو بردارم بچه‌ها شما میگه سری که تموم بشه بگی ما بینی این بارونه پای ما از اون که دادا میگرد لیز میبنده رو ها؟ میره لیز میبنده نه لیستی میبندن خیلی حواست باشه نه لیستی میبندن ما اون جرمان دیم اون از یه تقداب چیدیم اگه چی بارون دیم حالا همین چه بله اوکی شد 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 سوی بروی میبریم ولی باد را موزه بود تو سر نه لیز بود نگام دفعه برای چند تا لیز داره آن شاکت کنه ولی سکنه نه خواهد سکنه بیورم چون میلا مدبارم خواهد من نخواهم خود بهتریه؟ چه نازمه بیار بینم باید بخور من استورنا بریم اینجا چیزی اونجا دیر میشه خیلی بیشتر عجب هوای بارونی ما چون بارون چه تالا بارون داری؟ اصلا هر بار باید بارون ناره فدرال سنگیره سنگیره داره بله ایران نرسید نرسید اینا داره خیس میشه اینو خدا زمینه یه سر فرخش نخوره البته آدمین هم نخوره همه چینه اینو شد ای به اوه شو چی داره بخوره سنگیره تو کسی میتونه رو بیاره اینو شد اینو به نازمه دوی رفت بینه
پول قشنگیه سید. آره بیا بود. به به. برو از اوزا برو. باید سرنا بری؟ زهرا بیرون. زهرا دوربین داد قربونت. بیا تا مخم تصویر بگیرم سیم مخاطبان. اینم فیلم بردار زهرا جون بیا برو جلو. سلم لنز که من تمیزه خیس نیسه؟ نه؟ به به به. حالا نمیتونن دیگه. رفت سال دیگه تا بهار اینا تموم شد. سید اینا مزرعه چای دیگه آره؟ آره اینا دیگه الان تموم شد. دیگه نمیتونن تا بهار سال دیگه. تا بهار. نه از بهار تا اول مه 5 الی 6 بار میتونن. بعد میرن کارخونه خوش میکنن. اینا سهراب اینجا خودش دستی خوش میکنه. آره. اینا مخاطبین راجبین چایا داره صحبت میکنه دوستمون. بیا من از اینشون تو بدم. چی؟ آره یه قید چیای مخصوصی دارن سرش هم کیسه بسته میشه. خب همینطور که میچینه میرزه تو کیسه خودش. به لازم نیست جمع کنه. قبلا ما با دست میشیدن. الان حتی برقی هم هست. به پا فری با پا از اون تا دوی بسینه. آره گل میده. دای نچینندش گل میده. اینه دون شونه Peki tuğla gidecek mi? وقتی گو منطقه خموه پری با برزیل گوسوس میکنی دای این توی باد ایره تولیده بوم منطقه خمو باید تشی راستش خیم بخریمیش. از دورای با منطقه ما اوچی نداریم خیلی دارن و اینجا بالو خیلی هست. بگی دیران هی بالوتشون هم خیلی هم بلند میشه. هلا بالوتشون بلند میشه. تی ما غیر درخت بگو دارم دیگه الان فکر کن این بالوته آره این وسطیه بالوته. این بلوطه آره بلوطش خیلی بلندتره. اون وسطیه بالوته. ما بیاری حالا اون بالا که بریم اون بالا هم فردا بریم اون بالا. اون بلوطه کاشتن چه خیلی بالوته. نه کاشتن چه آخوشو میستو کرده نه این خودش سبز میشه. آره بالوته ایرکانی بشونه. بالوته ایرکانی. این سینی نه یک سیتون چین دید و خوش کردیم. آره اینا را دیگه الان چیده نمیشه تا بهار سال دیگه. اولین و بهترین چایی هم اولین چایی که تو بهار میشینه. حالا من سرش که ندارم چیزی که شنیدم مثلا این بچه ها همینجا میگن چی گفتن دید سوی تیشان دیگه چنده؟ چقدر این سال نمیدونم ولی فکر کنم الان تو بازار شروع 1 تومن به بالا باشه. خب مسیرمون کدوم وری میخوام بریم مهندس؟ مسیر همه برگرد دیگه خیلی خیش شد سرما میخورم نه خوبه ما یا سرما خشم میخوریم دو؟ نه خشم یا چی این بارون یا این هوا اونجا نیست؟ نه حالا باید گفته این باشم بارون باد سر ما و بارون برفی وایده این وای از ما او جرم او همون بریز حالا فردا صبح میبینیم. دای سلام یا مخاطبل بگو اومیم ایرو که فضای شمال نشون شو بدیم و الان هم بارونه یا رو پسینه صحبتی تشکری تی خیر شو بکن. بریم پارود خونه ولی از اون بریم فکر کنم بهتر باشه. دای حرفی با مخاطبل دوری سلامی تشکری
سلام بر مخابرت العزیز ما تست اینه ندیم بی نبجدیم بی ایسو ما این شون دانشو بارون هم حس و بارونش هم این قدر خوش چیدی که این گل خدا همیشه تا این بارون مستقیم نه سرده بارونش گرمه در منطقه ما چه بزنه بارونش باد و برف و سرمایه اما ایره میشه وقت بارون چیزنه انگاری او داغه خیلی هم خیس و بیدای سرما نخری؟ حتی نیست نه سرما نخرم ما مش سرما بیدیم بله. این سرما نیست سیما خب بیا تا بریم لب رودخونه بریم رو پل بریم پا رودخونه مثلا کدوم مسیر بریم پا رودخونه؟ پولا باید برگرد خب بریم مثلا اینجا میشه بریم ولی خب اون طرف راحت تره خب بریم هر اون طرف جا پیاده روشن بیشتر اللي متوسطان وتزين شو بشو راه روالشا نفس تسويه هاي شان تهجيب يقول در منطقة ما هم يقولون في مصر درخت بيدي والسنري والجر والشمري هم يقولون يسلني يسوي شان شنو بي روالي لنا اینجا مثل شما که تست کوهی دارین و کل کوهی دارین و اینا اینجا بادامی کوهی دارن سیب کوهی دارن گلابی کوهی دارن بارون كلان دورين اینجا بله درخت بادام خیلی هست اینجا دای آدرس با عملشون تسکه تا خمون این شو کنین دارلشون هم دای دارلشون کلام آشنایی که باشه همه چی خبر داشته بود دای گفت تای ما بمدیم باید مجلس هم داخل جمع میکنیم میدونیم لوسیتو دای سیکو دارل کلا برد پر کری نه تو باید مده یا یه دوار نه تو دای تا صبح اصلا آمارم ایده درو می چی دارل کنین تینه خب اینجا گلگاف زبون هم میکارن گلگاف زبون آره خیلی هم گلش قشنگ میشه وقتی چیزه ما تازه است خیلی گلش قشنگه خصوص بالا ما دست مارسین دینه بعد ها بالا ما دست شو بالا ما باد و اینجا چیز نیست الان باد و ندارم مثلا تو منطقه کاری خیلی بحث شده جنگ داره خیلی هم خوشتن خب من این منظره اینجا رو نشونتون بدم مخاطبین عزیز این پل خیلی زیباست به اینجا رو فردا تو نور الان دیگه دم غروب شاد نور خیلی ضعیف شده خدمت تو عرض کنم اینجا رو فردا خیلی بهتر نشونتون میدم مهندس خیز شدی خیلی ولی بارونش لذت بخشه آره خیلی لذت بخش از رودخونه بگی از بیو رودخونه از این طرف به این رودخونه اینجا یه خب. تو که چون سنگ اینا زیاده آشغال خیلی جمع میشه آشغال که از بالا دست میاد رودخونه میاره ولی شما قشنگی یه نشون بده آقا محمود بله قشنگی مراقب باش عقب نرو من 10 دقیقه میرم شما بهم فرمون بدین بخوای من دوربینو بگیرم ازت فیلم نه بیا مراقب باش وقتی بارون میاد یه آب شرمون بالا هست پیدا میشه الان چون مه تو هوا هست پیدا نیست خیلی آب شده قشنگیه اونم فردا یک شد میریم میبینیم اونو فکر خب بیان رسید از من که من اینجا واسه پیاده روی زیاد داره ما غیر خدا خواستیم گل به گل بگردیم هر درختی نه میوهش سری چطوریه ولکن نیستیم دایی بی راحتی از این طرف که من میرم بیا دایی ماشاءالله بارون که هی بجی تا بایم دست نشون بجی تا همه درخته بین بچل بین دبی نما جسیم دایی طبیعتش خوانه همو برای لب رودخونه خوش شکر خدا نه دایی برنزون باید ایور بریم ایرو برای قربونت دایی صبح رنگ آمار بایومله کلین دروریم آره اینجا سال یه بار دوبارم رودخونه توقیام میکنه و سیل میشه آب میاد بالا از ممکنه حتی یه سری اون بالا یه سریشونه هست نزدیکه به رودخونه پارسال خیلیشونه خراب کرد سنه یه اه، بالا. یه هندونه خواهی از آبم بگیریم
جای هم جبالش خیلی آجا خود رفته که بروشه نیستیم بود خصوص زمستون آبش زیادی بود هر وقت بارون بیاد آبش زیاد میشه. دای صدام کو اینقدر رویت خیلی واسطه رو ببینیم طبیعت منه حالا فردا صبح که آبش رو ببینید آبش خیلی بیشتر میشه. فردا صبح چون این بارون هوا هم تو از اون بالا حالا شروع میکنه بیاد پایین آبش بیشتر الان آبش خیلی نیست. فردا آبش خیلی زیاد میشه. خب او چشمه دار او رو چشمه داره نه این آب جنگل جمع میشه. آب ریشه درخت هست آب نهر تو جنگل هست. آش خوب طبیعی و سوری و توری و شور داره نه آب شور نیست آب شیرینه طبیعی هم هست. خیلی این آب از تو ریشه درخت و از تو نهر و اطراف جنگل نیست. آب سو هوا گرم میشه آبش خیلی کم میشه. خب بیاین تا بریم تا هوا توریش میبینیم او بازو اسپاونه خیلی سوی بازو اسپاونه گیت دایی؟ اینجا آب تصفیه آب ندارن بخورن. فرماشی کنید بازو اسپاونه ها. اینجا آب خوردن خونه ها هم چیزه. همه آب یه مخصن اون بالا درست کردن لوله کشی کردن تو خونه ها نه تصفیه میخوردن این بیاین طبیعی کوثر نیفتی؟ آقا باش نیفت. بله بیا خیلی خیس شدیم بیان بریم یکم لباسات عوض کنیم خوشیم. اینجا همه چیز جلو بچه بنده با خزه میبنده بند، خونه ماشینه که ممکنه مثلا بذارن اینجا یه ما بمونه تو داشبوردش خزه میبنده. خب بریم چه شوی انشالله صبح یه ویدیو گیریم آره دیگه من نور نورم داره کم میشه. مخاطبین گرامی این تکه رو واسه میام ایورسی تو بگم این قسمت که الان اومدیم توی بارندگی به عشق شما اومدیم که یک گوشه کوچیک از این طبیعت تا بهتون نشون داده باشیم تا فردا که ان نور مناسب باشه و ویدیو خیلی خوب براتون تهیه میکنیم. لطف کنید ویدیو رو لایک بکنید و ما هم الان نزدیک 800-900 کیلومتر از منطقه اون دور شدیم اومدیم توی منطقه جدید شمال ایران که آره 1000 کیلومتر اومدیم آره که ویدیوهای متنوع و جذاب براتون ان شاءالله بتونیم تهیه بکنیم. خب بریم و سید جان اینجا دیگه برنامه ها بیشتر دست شماست. خب فقط به من بگین بعد از شب شام میخواین چیکار کنیم بریم رستوران غذا بگیریم بیاریم همینجا بخوریم یا بریم همونجا بخوریم؟ به نظرم بریم رستوران فضا رستوران رو اینجا رو ببینیم. خب ولی شما باید برای فردا ان شاءالله برنامه داشته باشی اگه جای کار نداره که بریم میخوایم مناظر شمال قشنگ تصویر برداری کنیم و میخوام یه کاری بکنم که مادر بزرگ همیشه بیاد ان شاء الله آره نه بیشتر نکنین غیر مردانشون رو بدین میدونم که حالا تو دلش داره میگه هیچ اون کو زاگرس خودمونی میشه ولی ها در راستی گو اگه دونم تخش که هیچ کل زاگرس نی بود کل من نه این مثل بهشته قامتی گوی ما بهشت گوی تو زمینه های تو قابل چه از ادای بشید های که اینا قابل چه هم تو یک کوی چه هیچ مداخلی نداره مثل کوی دورا چه تا هیچ نه کوی دورا بهشت دای کوی دورا واقعا بهشت خورمت نه او بلاشته هم بازی میدی از بیوی و دست در نکنه یا اندازه شده شو نشون بداری دستون در نکنه. بین بالا بین این چتر رو بسونیم بچل دایی تری برای ماشاءالله شما برید بالا تا من این در پارکینگ رو ببرم بچل بین تا نه داخل میدارم شو زهرا تینه بسو خورمن تمام وسیله دارم. خب مرسی آقا یه نه خدمت شما
این هم فتوین؟ خدا را فرکنم اویشون بریم بالا میاره شما؟ بریم بالا. او در بلند Berapa banyak kamu? خوبیه با هر رسیدی او پشت داری تو